شدی سیسی بازه شدی چه صافه بازه شدی سیسی نگاه پیلسی مجه نیخوام پیلسی بجرد پیلسی نیخوام بجرد پیلسی مجه فقط هر کاری کنی علیه خودن هر چی کنی علیه خودن پیلسی مجه فقط بسته دزم چه صافه بیام نواز کن علی نسی بینامی فرستان تا بینام بس سیسی چه صافه حال فرستام شد بیتی مگو بیتی مثلا دست لیتیز سلام راتی ها من نخواستی بریم خب بعد من چی می‌سوزم مردم ها ولی چه باید ببینیم خب فرانسه من همه سوم تی گفتی تی من دونیم چی من نگفتی خانم زنگ الان نداشتی خاطره من الان نقشه خیلی یعنی من بچشونی تی بینام دیگه کور خوندی نقشه رد من حقیقت پیونده کور خوندی چند نقشه چشیدی سیمو فرانسه من نمیگیری من نمیدونش که نگیری خانم بس تو دپرا سردت بس چه بس خواهشی با خود بگو در دست زندگی ما بردار زندگی تو رو بی تصور زندگی داشتی زندگی چه دیدی زندگی نداشتم زندگی من خراب کردی بچه ما خودت از کشتی همه کاسه چی مثلا نکش میدم این طرف زندگی یعنی چه چی نکشتی بچه کور بی من نداری اگه خواهی جیافتن همه بینام به زندگی نمیدی ترسون معلوم شو بچه هرچی کور بی چه نکنی تشکیل من کور بی نکنیم هرچی بید قرضه چه بینام باید خرده یه چه دشیم ایسی خواهم فرار کنم برم خطو دونی بره کاری تو دم کارتون آرا خریدم پیس نکن میام پیله بالا تو دونم چه صافه دارم ها دارم ها نصف هونه همه میمانه میتاییتون چی هونه دارم تو میتاییده ببری چه صافت من زندگی کوی بی از هر چی میترسی سرت میاری ترسی مالت آخر شبی باقی سکو اگه آخرش نرشه دستمانده وقتی هستی با پیترون ما مالیمون به پیترون نیستش به پیترون نیست حالا همون بایی به نام گود زدی مال اواش بالا چشیری یعنی خیلی باید داری که کاری معلومه بایی من هم تو چه دیسی بینم از چشمی بسایی نفس چه دیسی کو زندگی کو بتردی تو با بایی ما هر نقشه داشتیم کو زندگی برنامه داشتیم زندگی ما به خاطر خودتو خراب کردیم به خاطر خاصیت خودتو خراب کردیم الان سزای سام اخلینه چون زندانه ولی حالاتت تو باب رفتی به زندان ولی یه بینام بیچاره رسیت صبح تو نقصه میشه زندان ها هیچ کاره بیرون هیچ کاره بیرون ها همه تو تومت زینمون الان تا تومت زینمون معلوم هیچ کاره ها تومت یه خیلی زینمون اینقدر سیاوازی بداری چی اصلا خطا به ماجرا بیرون بدرم پربله انجام سیاوازی شدی چه حد نداری چقدر نقشه چشیدی چی بدبخت چردیه اگر این خیلی رد سری اما بالا نچشیم اونم مارتنه بدم کار مارتنه بده مارتن چه؟ سگا همش یا برای این تو تا اون بینام بیا ایرون بدم کو بدیرا فراسد بدیرا چه صافت خفا باید اینه بده من این کافه بینام بیا چیزی بده مرجع واسه دنی بده مرجع بسا به نفسی بیا دیدم نیخوام سگون حق نباتی سونو فراسد حق دارم حق بچمه حق بینام چیزی در بدنش شده بتن کولی دستم چش هر روز کو بدم کو بتن کولی کولی بی همون بیچه تو کشتیش من دادارم نمیشه با ایرانی به صدا من داشت من پایین دیدی چرا بیدید مشکل داشتی هی مردی سیاره رو هی گفتی تو به صدا میابویی تو یارو نازایی تو یارو تیلی خب همه آخر به صدا رو آخر کشتیش فراسد حقش هم بجردن تیز دیدم خیلی تومت اگر هر دو خیلی تومت ترس تومت کشمت فراسد
به خلاف چی بکترسم وقتی جواب آزما شدیم من مثل سالم بیرون بچم سالم میرم سالم بی استرس داشتی استرس چی استرس به موارد چی تو چی من از تو خواهد چی من از دست جلوگان جیرد تو همش کار خود ندی من خواستی منه بکشی ها حقت بی ها حقت هم بیشتر کار سر باوری حقت بی فراست باید صاف یعنی رو پشیمون رو چی نکشته بس من ترسی یه روزی به سرتی آروم چه آخر عاقبتی نه هیچ غلط نیک سکونی کارت تا تیمینی همین آشمی کاسم فراست همین چیزو مجبوری همین لباسی همین چیزی بلا و سرت برم ها نیرو مسا سلام نمسته مونم هم آسان بسته دلیو بدو نیرو مسا بسته فراست ایکیشمت معلومه چی بکشی ستای کشی سیفونک سیزنی شافت بهتری همونه دارم بهتری زنده ندارم خواستته ها؟ بودم اما اونایی که با تو بود ها درستونم این نظام کن اصلا خود دونی این نظام کن زهر کی منو بدبخت کردی تو اگه نیخواستی روز اول گام سلام بکنم این خفاهم متمرجیو متمرجیو به سرا فراست به سرا چه صفت فراست متنه کشم فراست متنه کشم من تریمه بکشی متمرجی برای خوب بده خفامو
تا بینام بساسی بنام چه حال بنام فرستام شد بنام هیچی نگو به تو مرچ الان بینام بساسی تی بیایی چه صافه هیچی نمک سامدی هونه تی خیلی دناجی تی هونه ماکینه ها هونه چی آوردی با اون چی داشتی فکر خیلی مثل دونه هونه دام و بینام نه و تو نه و تو بابا سیده بیست پاها کنی بینام من پشیمون رو برانچه دامش چی گوشتی تو ها بینام گوشت رو نکنی بنام ادوارده ها تکو با همین تنو نجاز ها بچشی با همین تنو درد بچشی با همین تنو هی بنال کافسی روز بهتر خریده چه صافه یه باید دست رسیدی هندلی مرز بتمک ده خستم چی دیدم نونو خدیجه اصلا با کو سازش برقص خدیجه اگه خواهم رفته بنا ایگو بره ای برجردی ها اگه تسیسی گرفتی بره نقشهشو فهمیستم چطوریه چه نفهمسی؟ همین نقشه خودیه خواهشی که کاری به بنام نوشته بود فرازه هم بنام بیایینه که دیگه دیگه بنویش کاری ماشینه او طرف کارش داره که بیدشی رو که بده کارش بده چیشی گوبیم بسا نمیزنی که بینام بیایی فرازه هم بنام بیایینه که دیگه سنو در بیام خواهم تو راستم کنم چه صافه صافه دزه خواه چه تاپسی او وقتی نیست با خدیجه و بینامش خدیجهش هونش و زندهش و ششون رو چند دل میره میدوانه مرجنش رو مرشش رو نای میده یه چه سیم خدیجه اگر درد سر و بیسیم و هیچی نچه خسته و بیام خدیجه چه تا پس لی امایی چه رو مدام خدیجه و سام تومتی زرت بسام کشتی خدیجه میارد بیگن مردم اول خدیجه چه ایسی که تقصیر تنه فداش و مدام راه ترس کو هر بجای سر شویایی که مقصر می
چیزی رو میگیری سیتا اتفاقی بیفته این نشنای ما سیتا میشه منو مقصر تلویدی فراست عشقان بکنم سته بیزاسم آواز کن سمعجته بتمعج اتفاقی بیفته این نشنای ما خب شنا چی؟ تقصیر خطه ها؟ سیتی قبل آوازم میاری من حقته خوبتی کنه حقته سر مردر دارو دیده در مریضم چند عصبی چند خریدم الو بینم بینم کونی بینام نیو باش گوش بگی نیو بینام نیو باش گوش بگی تو بینم بینام اینو نیو پلیس نیو خبر کرده فراست خیلی خبر کرده اینو نیو خدیجه تموم کنات خدیجه گوش نگیره خدیجه عصبی میشه من خدیجه من این تو تابلت خدیجه بگم دیگه مردم گفتی من این صبح مردم توش نمیخوام صبح میگم مثلا یادم در نو آب ریزی داره تو زن آبرو کنم زینن بینام اینه همش نقشیه خدیجه نه بحثمه دستره بحثه پوزه بحثه هیچ اتفاقی نمیفته. این خیلی بیسی زینت بیا این خیلی همه هم زندانی هم بیسی خدیجه نیمی مام از قشنگ جنوب بخواه یه چای بخواه ده عصبی ها بیرونه از خدیجه سیزه رفته بودم کرمنی سوم نشناسه الان زنگه میزنه الان یادم در مو محبوب هم ناشته بود بینم چون جزی از نقشیه چه سیزه دیگه ریکار دونی بینم خب ردت در چی؟ خب زنگه میزنه این کرد ریکار من نقش ندارم بینم بینام اصلا حرفش گوش نده خدیجه چردی جواسش دوید ریش بینام این خب من این خرد میچری الان آشخه منه رای پیدل مردم آوردی خرد زورت یا بدیش گفتم بلند کن. بینام الان خدیجه بسه این خرد بیا آخنه بینام این بلند کن از این را بینم بدان سر به آورد هر کاری چردم دستوزی چردم ای سیتی بیام ولی الان در کاری الان بینم مشکلم اینه خدنه بحثم بس میلو تاتی بیه که فرار نکنی بره سو مردمی پیله و میخوان سو یاهونه منه و بیسونه سو منه کنه زندان پای من جیره بینم سیتی نیفهمی من گوشی زینیری نخریدم گوشی سر آیفونه قشنگ خشش نفه بینام نیا اینو میخوام بیای قشنگ ها بیای خونمون بیای مثلا بیای بیکاروتونه زنی و تی خانه مثلا زرام تله خب تو الان مثلا مردم زنگ میزنه یادم در مون تا فراری ها بیرنی خب من چه کنم این بعد من چه بشی جیرم تارتو بخدیده با بیام تو خوصی من هر چیزی دیگه اون گوشم نیجوری الان فقط هی جنده کاری تا پای کنم زم کنم بیا الو بینام اینو میام من هیچ اتفاقی سیب نیفته فقط میام بینام ایگو بره اینو من موسی زنگ زنی و پلیسن مثلا پلیسی نزنم درو کنه فقط بسم شبیو نیقابیه بینام نیقابیه چون این همش اینجا فراست خچن تو نمیده خشه ها؟
کاره چه؟ چه بینام دوری؟ من چه تو چه بینام؟ چه بدی دارم؟ بینام فقط سیچی گوشتر کنه ها؟ ها؟ چه بدی بده خب من عجب نبینم و به کام چه بمیگم کار خطه ها؟ برسد نقشه خطه چیزی مردمه بذار چی مثلا تلاش کنیم که رد این زندان نیفته این چی نباشی کنیم اصلا مدد بکنه نبستی چی بکن چی نبستم شستم بارم چی الان یاری سیشاب یه چیزی بجنونی خواهری فاقهی هست هست هلاکی من خسته و بیوگم دینا خوش برای زینش هم دست سرمون تا پس نشان بزنه بزنه این پیغمبر جمعه این مشتی رسیده نویسه مبسمه بسمه تو زنه دینام دارم دو خزده رو بستم یاری خود نام خدیجه بیا مطمئنم چیا من دلم برای سوخته خانم دلت نباید بسوزه آخه گناه داره بهنام خدیجه باید بهنام بیای رو باید بهنام بیای رو بهنام باید بیای رو میگم پیسی مجه میخوام پیسی بجه